دوستای عزیز، امروز ما به این ویدیو میخوایم که مفهوم و معنی اصلی کامپیوتر ساینس به صورت واضح و خلاص به شما تشریح کنم که چه هست و آینده چطور پیش بینی شده. به این ویدیو ما میخوایم که کلمات تکنیکی را به صورت اصلی و اوریجینال استفاده کنم تا مفهوم و معنی اصلی کامپیوتر ساینس درست درک کرده بتانیم. علم کامپیوتر یا کامپیوتر ساینس مطالعه الگوریتم ها می باشه. اساسات انفورمیشن را به صورت تئوری مطالعه میکنه. شامل بخش های سافتویر دیولپمنت، هاردویر سیستم دیزاینینگ، دیتابیس دیزاینینگ و آرتفیشیال انتلیجنسی می باشه. این کلمات کلیدی مفهوم اصلی کامپیوتر ساینس بیان میکنه که یکی از جمله الگوریتم ها می باشه. الگوریتم ها یک روش محاسباتی استیپ به استیپ دیتا است که به خاطر ذخیره کردن دیتا، نظم دیتا، پاک کردن دیتا، واضح ساختن دیتا و آماده کردن دیتا برای استفاده های مختلف می باشه که این همه مراحل یا تکنیک هایی که بالای دیتا صورت می گیره تا از اون نتیجه گیری به دست بیایه، این به نام دیزاین و انالایز الگوریتم میگن. به طور مثال یک مشکل یا یک تسک استیپ تقسیم میکنه، تحلیل میکنه، حل میکنه و نتیجه را بررسی میکنه، باز اوتپوت میده. مثال هایی از الگوریتم ها عبارت از گراف، اری، لیست و لینکد می باشه. پروگرامینگ لنگویج یا لسان های پروگرام نویسی مهمترین ابزار یا وسیله در علم کامپیوتر ساینس پروگرامینگ لنگویج می باشه که توسط از اون ما میتونیم دستورهای قابل اجرا بسازیم، پروگرام ها بسازیم، سافتویر ها بسازیم و اپلیکیشن ها بسازیم. طور مثال پایتون، جاوا، سی پلاس پلاس و سی شارپ که اینها هر کدام نظر به ساحه کاری و پرفورمنسشان فرق میکنه و همچنان نیازمندیشان. دیتابیس چی است در علم کامپیوتر؟ دیتابیس مجموعی از دیتاهایی می باشه که به صورت منظم و الکترونیکی ذخیره میشه و همچنان به استفاده کننده امکان دسترسی موثر میده. یعنی استفاده کننده میتونه که دیتا رو مدیریت کنه، بازدید کنه، ذخیره کنه، دیلیت کنه، تغییرات بیاره و دیگر مدیریت های مورد نیاز. دیتابیس ها در وبسایت ها، برنامه ها، اپلیکیشن ها و دیگر کسب و کارها استفاده میشه و سیستم های بزرگ که به خاطر مدیریت دیتابیس ها یا دیتا استفاده میشه عبارت از مای سیکوئل می باشه، پوستگری سیکوئل می باشه، مونگو دیتابیس می باشه و غیره. یعنی به صورت خلاصه اگر ما در یک کابینت یا در یک الماری دیتا ها را به شکل فوق العاده منظم، مرتب آماده بانیم که استفاده کننده یا کسی که میخواد از این دیتا یا فایل ها از الماری استفاده کنه بتونه که با کمترین وقت به دیتای مورد نیاز خود دسترسی پیدا کنه. یعنی در کدام بخش کدام دوسیه را بگیره، کدام صفحه را باز کنه و کدام نمبر را بخونه. سافتویر انجینیرینگ تطبیق تمام قوانین و مراحل دیزاین، دیولپمنت، تستینگ و نگهداری سیستم بالای یک سافتویر انجینیرینگ میگن. سافتویر انجینیرینگ چک میکنه که آیا این سافتویری که در بجت معین دیولپ شده آیا تمام استانداردها را تعقیب میکنه و دارای کوالیتی و پرفورمنس قابل دید است یا نه. کلمات کلیدی سافتویر انجینیرینگ انالایز می باشه، کدینگ، تستینگ، دیپلویمنت و پروژکت منیجمنت می باشه که همه بخش‌ها را یک سافتویر انجینیر موفق باید که بسیار خوب بفهمه. دیتا ساینس در علم کامپیوتر ساینس دیتا ساینس استاتستیک و ساحه دیتا یا دومین اضافه میکنه که از دیتا یک نتیجه و دانش و بینش خاص ارائه میکنه. دیتا ساینس معمولا بخش های ویژوالایزیشن، ماشین لرنینگ و دیتا ماینینگ در بر داره. سایبر سکیوریتی سیستم های
کامپیوتری شبکه‌ها دیتا را در برابر آسیب‌ها، دسترسی‌های غیر مجاز و حمله‌های ویروسی و سایبری محافظت می‌کنه که برای این کار باید دیتا را انکریپت کنه، یعنی رمزگذاری کنه که جانب مقابل دسترسی یا خواندنی از او به جانب مقابل مشکل باشه و همچنان فایروال‌ها را جریان دیتا را چک می‌کنه. AI یا Artificial Intelligence کارهای بسیار مغلق انجام میده که معمولا نیاز به تفکر انسانی داره، مثل یاد گرفتن، حل یک مسئله، یادگیری زبان و Artificial Intelligence میتونه که نیورال نتورک ها و الگوریتم ها را در بر داشته باشه. Artificial Intelligence در بخش‌های صحی، محاسباتی، مالیاتی، ترانسپورت استفاده میشه که تاسک ها را اتوماتیک میسازه و مستقل تصمیم میگیره. این بود حالت فعلی علم کامپیوتر ساینس که در چه حالت وجود داره. حال میپردازیم به تغییراتی که قرار است به علم کامپیوتر ساینس وارد شود، یه تکنولوژی های جدیدی که قرار است وارد شود که کامپیوتر ساینس تغییر بده و روند کاری کمپانی ها و کارمندان را تغییر بده. یکی از جمله کامپیوترهای کوانتوم است که به مراتب سریعتر مسئله را حل میکنن نسبت به کامپیوترهای عادی امروزی. اینها قرار است از پرسه های کیوبیت استفاده کنن، یعنی قوانین خاص فیزیک تعقیب کنن که این قوانین سبب میشه که مراحل فیزیکی را اجرا کنن که بسیار دیتاهای بزرگ و مغلق با سرعت بسیار زیاد و با کمترین وقت اجرا کنن. تغییرات دیگه به دنیای اینترنت آف تینگ خواهد آمد. اینترنت آف تینگ چی هست؟ هر روزه راه‌های ارتباطی اشیا را با اینترنت سریعتر و زیادتر میکند و از وصل کردن چندین شبکه به هم یک سیستم بزرگ اتوماسیون میسازه که به سرعت زیاد قابلیت اجرا را داره. بیو کامپیوتینگ تحولات بسیار جدیدی که خواهد آمد، یکی از جمله بیو کامپیوتینگ می باشه. بیو کامپیوتینگ علم بیولوژی و کامپیوتر با هم میکس یا یک جای می کنه. یعنی مایل است به جای چپ های کامپیوتری از اشیای طبیعی استفاده کنه، مثل دی ان ای و پروتئین. دانشمندان فعلا در حال بررسی ای هستند که چگونه میتونن که قطعات بیولوژیکی کوچک را استفاده کنن که تا اطلاعات ذخیره کنه، یعنی کاملا مثل ای که یک کامپیوتر دیتا را ذخیره میکنه، که این سبب میشه که کامپیوترها تحولات بسیار جدیدی را ایجاد کنن که سریعترین و بزرگترین دیتا را با کمترین انرژی و سرعت بسیار زیاد اجرا کنن. Augmented reality یا AR و virtual reality یا VR، این دو تکنولوژی که قرار است تغییرات را ایجاد کنه. یکی AR است، یعنی چیزهای دیجیتالی مانند تصاویر، متن یا انیمیشن‌ها را به دنیای واقعی اضافه میکنه. طور مثال AR میتونه که وقتی که شما راه میرین مسیرها را یا سرک‌ها را روی صفحه تلفن شما ظاهر بسازه و یا هم یک شخصیت بازی را در اتاق شما به صورت ورچوال نمایان کنه. VR یا ورچوال ریالیتی یک دنیای بسیار جدیدی را به شما ایجاد میکنه. یعنی شما میتونین توسط عینک های مخصوص وارد یک دنیای مجازی جدید شوین. وقتی که از این عینک ها استفاده میکنین احساس میکنین که در اتاق بازی یا گیم وجود دارین، حتی اگر در اتاق خود موجود باشین. این بود خلاصه از علم کامپیوتر ساینس که فعلا وجود داره و تغییراتی که خواهد آمد. اگر شما کدام بخشی از این علاقه‌مندی دارین که زیادتر بفهمین و یا هم به کدام کلمات تکنیکی درست نفهمیدین، لطفاً کامنت بگذارین تا ویدیوی دیگه آماده شود برای شما. تشکر.